یه شماره تلفن یه اسلام شناس داشته باشید. شما الان 2000 تا بچه مسلمان اینجا نشستید، ولی با نیم دقیقه میشه همه‌تون منحرف که. نیم دقیقه 30 ثانیه. من این مثلا زیاد میزنم. یک کسی میگه آقا چرا اسلام گفته دست دزد قطع کن؟ حالا یک کسی فقر بهش فشار آورد، یه سکه یه قالیچه دزدید، شما 4 تا انگشتش قطع میکنید، بی‌آبرو میشه، دیگه کسی دخترش نمیگیره، پلو زن و بچه‌ش. آخه این قوانین خشن بله چیه؟ شما 2000 تا تحصیل کرده نگاه میکنید راست میگه. اما اگر شماره تلفن یه اسلام شناس داشته باشی، زنگ میزنی، الو سلام علیکم، من یک شخص جوان تحصیل کرده هستم، یه اشکالی به اسلام دارم، جوابش چیه؟ اونم تو جلبه میگه آقا جون و علیکم السلام و رحمت الله، اسلام نگفته هر که دزدی که دستش قطع کنیم. اگر هر که دزدی کنه دستش قطع کنیم که نصف مردم بی دستن. کدوماتون هستید که بچگی خودنویس رفیق دو کش نرفتید؟ بالاخره آدم گاهی یه پولی از کیسه پدرش برادرش برمی‌داره، یا شوخی یا جدی غلطی میکنه. اسلام دست دزدی رو قطع میکنه که دیوار خراب کنه یا قفل بکشه. و لذا از پادگان، دانشگاه، حسینیه، خیابون، بازار، تیمچه، حمام، هر کجا این دزدی کنیم دزد هست، میگیرن برخوردم میکنن باش، زندانش هم میکنن، اما دستش قطع نمیکنن چون قفل نکشیده. باید حتما قفل بکشه یا دیوار خراب کنه. دوم باید 2 تا شاهد عادل ببینن. خب اگر تو شاهد عادلی، خب نهی از منکر کن، داره منکر انجام میده. این چه شرایطیه که 2 تا عادل نگاه میکنه، این دزدی میکنه قفل میکشه؟ خب تو عادل یا بوقی یا بشکه، خب نهی از منکر کن. اونجا که دزد قفل میکشه و عادل هم نگاه میکنه، جرأت حرف زدن نداره. یعنی چه؟ یعنی جامعه خفقانه و دزدا پررو، به جوری که افراد عادل هم جرأت حرف زدن ندارن. و اگر جامعه به این خفقان رسید، باید برخورد انقلابی که. سوم، دزد باید مسئله بلد باشه. اگر دزد رو گرفتن که آقا من نمیدونستم، اگر میدونستم دستمو قطع میکنی دزدی نمیکردم، دست قطع نمیکنه. 26 تا شرط داره. کی گفته هر که دزد